اخبار کوتاه، دقیق و مهم روز دوشنبه. معاون اداری ریاست الوزراء مولوی عبدالسلام حنفی به قریه پدری خویش به ولایت جوزجان سفر کرد و مشکلات خانواده شهدا را از نزدیک استماع نمود. مسئولین اداره نفت و گاز مایع بغلان میگوید که جایدادهای غصب شده این اداره را در ولسوالی خانجان از غاصبین دوباره به تصرف خویش درآورد. به منظور مدیریت آبهای سطحی، کار پاککاری و لوشکشی آبروهای مسدود در سطح ناحیه پنجم از سوی پرسنل زحمتکش ریاست تنظیف شاروالی کابل جریان دارد. دیدار علی قدر امیرالمؤمنین حفظه الله با رؤسای ولایتی امر بالمعروف و نهی عن المنکر. چهارمین دور مسابقات لیگ بزکشی روز گذشته در کابل برگزار شد. در این دور مسابقات 14 تیم در 4 گروه به رقابت می‌پردازد. ملا نورالدین ترابی معاون هلال احمر افغانی با نماینده هلال احمر کویت آقای احمد جمال دیدار نمود. منصوبین حوزه پنجم مربوط قماندانی امنیه کابل یک موتر مسروقه را که یک ماه پیش توسط سارقان ربوده شده بود گرفتار و به صاحبش تحویل دادند. منصوبین ریاست استخبارات ولایت خوست تعداد زیادی از اسلحه و مهمات نظامی را که به شکل غیرقانونی در آن ولایت نگهداری میشد کشف و به دست آوردند. از سوی شاروالی کابل به منظور پاک نگهداری محیط زیست خریطه‌های ساخته شده از تیکت توزیع گردید. مسئولین محلی ولایت لوگر میگوید به ارزش $1,000,000 آمریکایی کار پرورشگاه مولانا یعقوب چرخی تکمیل و به بهره برداری سپرده شد. اعضای مسلکی ریاست عمومی تفتیش قضایی از محاکم و زندان مرکزی ولایت پکتیکا بازدید نمودند.